سلام عرض می‌کنم خدمت بهرام افشاری عزیز هستیم، امیدوارم حالت خوب باشه. قربونت، انشالله تو هم حالت خوب باشه. متشکرم. سلام عرض می‌کنم خدمت بینندگان عزیز. ممنونم. آقای افشاری، فکر می‌کنم پایتخت یک استارت فوق‌العاده بود برای شما. خودتون قبول دارید؟ خدا رو شکر بله. البته من ادبیاتم احساس می‌کنم تکراریه، ولی خب بله، سریال بسیار پرمخاطبی بود. خوشحالم که سهم کوچیکی داشتم و خیلی نگران نقش بودم، به خاطر اینکه میگفتم که خب قبلا کاراکترهای دیگه محبوبیت خودشون به دست آورده بودم، من تازه حکم یک فرد جدید در عضو اصلی خانواده پایتخت برام یکم استرس می آورد دیگه، چون من قبلا تو پایتخت دو هم یه نقش دیگه هم داشتم، سایه اونم سنگینی میکردم و واقعا راهنمایی آقای تنابنده و همچنین همکاری بازیگران بسیار دوست داشتنی و آقای کارگردان باعث شد که این اتفاق بیفته. نظر خیلی از بزرگان سینما رو که دیدیم، اکثر به غریب همه گفته بودن که نقش بهداشت نقطه عطف این پایتخت. خدا رو شکر من اگر این بوده که برای این نقش و این نقطه عطف. ببین اینکه من بخوام بگم چه کردم، خب مسلما خیلی درگیرش بودم، خیلی درگیر نه اون نقش، نقشایی که مثلا تو کارگر ساده بازی کردم، کارگر ساده نیازمندیم، یا در لانتوری، یا حتی تئاترای خودم که الان اجرا میرم، مسلما درگیرم. نمیتونم بگم چقدر کار، ولی فقط این رو میخواستم بگم، همون چیزی که بارها گفتم، جغرافیای اون نقش رو سعی کردم بفهممش و بدونم بالاخره بهداشت فریبا نماینده از نسل جوان ماست و چرا انقدر باش ارتباط برقرار میکنه. اینو ببرید تو بحث جامعه شناسی، خب مسلما کارهایی که بهداشت در پایتخت انجام ده کارهای خیلی مثبتی نبوده، هم بالاخره تنشی که وجود داشته، خشونتی که در قبال خانواده‌اش وجود داره و همچنین رویا و هدفی که داره، خب اینها چرا انقدر تو دل مردم میشینه؟ به خاطر اینکه وجود داره در جامعه. این خودش باز شد، این هنر نویسنده و طراحه، در کنارش حالا تلاشی که من کردم، اون طراحی گیریم رو پیشنهاد دادم، موها زرد شه فلان شه، بتونم تیک کلامی به وجود بیارم، بتونم خودم رو جا اون جاه رو پیدا بکنم. خدا رو شکر واقعا از مردمم خیلی ممنون و سپاسگزارم بابت این همه لطفشون و محبتی که نسبت به من داشتن. یه تیک کلام خدا داشتی، اینو خودتون پیدا کردید یا اینکه نویسنده گفته بود؟ نه من خودم پیدا کردم، ولی قبلا مثل که آقای تنابنده یه چند سبایی خیلی ریز اینو گفته بود، من سریع قاپیدمش و خیلی من میگم الان تو تیترا هم زدن جای سلام به ما ای خدا میگن به من اصلا نمیدونم، ولی خب چیزی که مردم دوست دارن خوشحالم، هر چیزی که مردم دوست داشته باشن برای من خوشحال کنند است. یکی از نقاط قوت شما تو نقش هایی که بازی کردی مسلط بودن به لهجه های گوناگونه. مگه داری این همه لهجه رو آدم بلد باشه؟ دیگه واقعا خودم موندم. برای کار میکنی یا از قبل پیش زمینه؟ برای کارگر ساده دو ماه خورده روز 6 7 ساعت کار کردم که لهجه تبریزی بود. برای پایتخت 5 ماهی درگیرش بودم دیگه همش، و حالا همدانی، خودم همدانی هم با افتخار تو علل بدر، حالا ایشالا بریم لحظه های دیگه چقدر باید تمرین کنیم. حالا یه مقدار از تئاتر که روی صحنه دارید برام بگید. من یه تئاتری دارم به اسم جوجه تیغی که قبلا دوبار اجرا رفته و مورد استقبال قرار گرفته بود. احساس کردم الان هم خودم نیاز دارم، به خاطر اینکه تئاتر تک پرسوناژ یک فضای سختی داره و تو رو دوباره رفرش میکنه و همین که میدونم برای مردم جذاب خواهد بود. تئاتر جوجه تیغی که از 15 اردیبهشت ما شروع میشه، تعداد اجراش خیلی کمه، خوشبختانه هفته اولمون سولد آوت شده، ولی میگم برای روزهای دیگه ایشالا اگر زود این رو بذارید مصاحبه رو نذارید دو سال دیگه بعد یهو خودم ببینم میگم من سیبیل دارم الان ندارم اینجور چیز، ایشالا که همه کارشو خودتون کردین این تئاتر، نویسنده طراح کارگردان همش خودمم هم. دیجی شدید پس قربونه. خیلی مخلصی، مرسی عزیزم، مرسی، قربون شما.